علی مصلح روزنامه‌نگار و منتقد سینما در همین ارتباط همراه ما هستن. آقای مصلح، در مورد این ادعای وزیر فرهنگ و ارشاد مبنی بر رونق گرفتن سینما چه میتوان گفت؟ ارزیابی شما دقیقا چه هستش؟ ببینید، شما توی مقدمتون گفتید حرفای بی اساس زیاد میزنه. این اطلاعات اولیه رو آقای اسماعیلی نداره. الان تا همین الان تعداد مخاطب یا تعداد بلیت فروخته شده، بهتر بگیم این تعداد مخاطب نیست، تعداد بلیت فروخته شده سینماها 19 میلیون و 200 هزار تاست که حالا پیش بینی کرده تا آخر سال به 30 میلیون میرسه. اگر بخوایم مقایسه کنیم، ایشون احتمالا فقط در با همین دو سه سال اخیر از زمانی که مثلا اومده سر کار یا مثلا دوره‌ای که کرونا در ایران در واقع همه گیریش در جریان بود مقایسه کرده. من دیدم که در توییتر مثلا یکی از روزنامه‌نگاران جواب ایشون رو داده، گفته در سال 67 که جمعیت ایران حدود 50 میلیون بود، 77 میلیون بلیت فروخته شده بود. قبل از انقلاب آمار خیلی بیشتری است. یعنی اگه شما به نسبت جمعیت ایران نگاه بکنید، اتفاقا سینما در 3-4 دهه اخیر به شدت دچار افول شده. یعنی زمانی که مثلا ایران جمعیت 30 میلیونی داشته، ممکن بوده به اندازه کل جمعیت ایران بلیت فروخته شده باشه یا بیشتر. بعد از انقلاب هم همین اتفاق افتاده، گفتم در سال 67 یه همچین آماری که اصلا خود دولت منتشر کرده. منتها نکته بعدی به جز این که اصلا این آمار غلطه، اینه که این آماری که تا الان به دست اومده چیه؟ ببینید، تا حالا 812 میلیارد تومان فروش سینماها بوده، 555 میلیاردش متعلق به 3 فیلم کمدیه، یعنی 67%، در حالی که حدود 50 فیلم اکران شده. حدود 70 میلیونش هم متعلق به 3 فیلم انیمیشنه و من نگاه کردم فیلم های جدی شامل درام، ملودرام، اجتماعی و غیره سرجم رو همدیگه حدود 90 میلیون تومن فروختن، یعنی سهمشون 10-11% و این فاجعه است برای سینما ایران که در واقع حدود 80% فروش گیشش متعلق به فیلم های کمدی عامه پسند باشه و کل اون سینمای جدی متفکر واکنش دهنده به اجتماع و غیره عملا تعطیل باشه. اینها آمار ارقامی که وجود داره، منتها مسئولین جمهوری اسلامی فقط به یک سری اعداد خام که به نفعشون علاقه دارن و درباره اون حرف میزنن، در حالی که همه میدونن که عملا الان جریان تولید سینما، تولید فیلم در ایران به معنای آن چیزی که حتی وجود داشته دیگه وجود نداره در ایران. آقای مصلح، وزیر فرهنگ در بخشی از صحبتاش هم گفته که وقتی ما بر سر کار اومدیم، بنیاد سینمایی فارابی یه فیلمی ساخته و حالا 17 تا. این بیشتر شدن نقش دولت در تولید فیلم آیا اصولا یک دستاورد محسوب میشه و این هم چه اثراتی داره، چه تأثیری داره؟ ببینید، فارغ از اینکه دستاورد محسوب میشه یا نه، این هم غلطه. اتفاقا بنیاد سینمایی فارابی در سالهای آخر دولت قبلی فعالتر شده بود، شروع کرده بود به مشارکت در تولید فیلم‌های مختلف، سهم فیلم‌ها رو خریداری می‌کرد و از این قبیل. ضمن اینکه شما اگه برین قبل‌تر در دولت احمدی نژاد آمار تولیدات فیلم در بنیاد فارابی رو نگاه کنید، خیلی زیاده. از طرف دیگه همونطور که گفتید، اساساً مگه این فضیلته؟ اینکه مستقیما بعد از بیش از چهار دهه از راه اندازی سینما بعد از انقلاب و همین بنیاد که قرار بوده فقط در اون یک دهه اول این کار رو بکنه، 17 فیلم بسازه، این یعنی که بخش خصوصی به خاک سیاه نشسته توی ایران و این 17 فیلمی که آقای اسماعیلی ازش یاد میکنه هیچ خروجی و هیچ نتیجه‌ای در ویترین و اکران سینما ایران نداره. این فیلم‌ها با بودجه و مشارکت با نهادهای دیگه ساخته میشن، فقط مثلا برای اینکه در جشنواره فیلم فجر نمایش داده بشن. الان 2-3 تا از این فیلم‌ها که اکران شده امسال و در جشنواره فجر سال پیش بود رو اگه نگاه کنید، آمارش غم‌انگیزه. خلاصه مجموعی از اطلاعات غلط و یک ایده و در واقع ایده های اشتباه برای اینکه سینمای ایران رو بخش خصوصیش رو تضعیف کنن و دوباره تبدیلش کنن به یک سینمای ارگانی، سفارشی و ایدئولوژی که هیچ ارتباطی با مخاطب نداره. بله، سپاس از شما علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما.